این دوتا سهم همین محله است، محله مون بهش میگن. بعد از رانندگی از شیراز به اردستان این مسافت 650 کیلومتری بودن 6 ساعت و نیم شد تا رسیدیم اینجا. استراحت کردیم، اومدیم اولین جایی که توی اردستان قرار رو ببینیم. یه مهمون ویژه هم داریم. سلام. بعد از مدت ها آوردیمش دوباره، 2 روز بیکار بود. برو با پایین. بی همراه اون اومد این سری. اولین جایی هم که توی اردستان میبینیم قنات 2 طبقه مون هست. جزو 11 قنات ثبتی میراث جهانی یونسکو. یکی از بچه‌های اردستان هم قرار بود همراهمون بیاد که نمیدونم والا دیگه نیامد. اردستان 110 کیلومتری شمال شرقی اصفهان، شهری که تقریباً حاشیه کویر قرار داره و مثل خیلی از شهرهای کویری از گذشته‌های دور مردم این منطقه هم برای ادامه حیات دست به حفر قنات زدن که تعدادی از اونها بعد از چند صد سال هنوز پرآبه. قنات البته کلمه عربی، فارسیش میشه کاریز. کنات هم میگفتن قدیما. این قنات رویه، اینم زیری. میلچاه هر دوتاش یکی بوده، یعنی میبینید از اینجا میرفته بالا که دیگه قنات رویی وقتی میرسیده به این میلچاه دور میزد میرفته. اول قنات زیری رو زدن، یه اختلاف سمتری هم دارن. قنات رو اگه بخوام خیلی ساده تعریف کنم میشه یه سیستم انتقال آب از زیر زمین به سطح زمین بدون هیچ نیروی کمکی. اولین کاری که مهندسین ایران باستان انجام میدادن پیدا کردن یه منطقه با پتانسیل آبی بالا بوده که بعد از گمان زنی ها و پیدا کردن منطقه مورد نظر اولین چاه که به مادرچاه معروفه رو حفر می‌کردن. مادرچاه ها تقریبا نزدیک به دامنه کوه ها بوده. بعد از اون با محاسبات دقیقی که انجام میدادن مکانی که کوره قنات به سطح زمین میرسه رو پیدا میکردن. قنات رو از مظهر قنات به سمت مادرچاه میکندن و توی مسیر هم میله چاهایی به صورت عمودی حفاری میکردن تا هم بتونن خاک رو تخلیه کنن، هم هوای داخل کوره یا دالون تهویه بشه. وقتی قنات زیری رو میزنن، حالا طبق داستانی که از میگن مغنی یزدی میومده اینجا و میگفته که توی مثلا ارتفاع بالاتر هم آب باز هست، میتونید یه رشته دیگه قنات بزنید که رشته دوم هم میزنن که میبینید دیگه وقتی به این میلچاه میرسیده از این قسمتش دور میزده و باز از روی همون قنات میرفته. جنس خاک اینجا هم یه جوریه که اصلا آب به اون پایینی نفوذ نمیکنه. حالا ما اینجا بکنم میلچاه باشه که باز داره دور میخوره. هر کدوم از این رشته قنات یه مادرچاه جدا داره. یکی تو عمق 27 متریه، یکی هم 30 متری که بعد از اون میله چاه‌های این دو رشته مشترک میشه. یه چیز جالبم در مورد این قنات اینه که کیفیت آب هر دو رشته قنات با هم فرق میکنه. قنات رویی آب خنک‌تر و سختی کمتری داره نسبت به قنات پایینی. میلچاه هست باز. اینجا دور میزنه چونه به هر چیزی نباشه اینجا. یا خدا، میبینید آب داره از اونجا میره، اونم قنات پایینی. چیز جالبی درست کردن.
جنس خاکش هم ببینید این کامل اینجا دور میزده میرفته. آخر این کوچه هم جاییه که قناتا میاد بیرون، اون مظهرشه که قسمتی هم از آب تقسیم میشه. بریم اونم ببینیم. اینجا مظهر قنات رویه که اومده بالا، میبینید اینجا دیگه آب تقسیم میشه. این دوتا سهم همین محله است، محله مون بهش میگن. اون یه دونه هم میره سمت تلک‌آباد، روی روستا دیگه هست. قنات زیری هم اون پایین‌تر مظهرش که حالا میریم اونم میبینیم. اینم مظهر قنات زیری، چه ماهیایی هم داره. قنات زیری هم الان بنده خدا داشت توضیح میداد، میگفت اون پایین تقسیم میشه، باز دو تا سهمش برای منطقه مونه، همین محله مونه، و یکیش هم برای تلک‌آباد. چی 2000 سال پیش یارو جوری این آبا تقسیم کرده؟ چند ساله این قنات؟ خیلی ساله. خب نه، خب همین خدمتش با شما میگن خدمتش کنم همینجا هم نشسته. این خیلی جالبه. نه عکسو یه عکسو قشنگ فیلم گرفته بودی. دقیقاً مشخصه که هر ستاش به یه اندازه باریکلا داره هر ستاش. این مثلا انتقال میده که این توش وایساده، اون فرض اونوریش میره جای دیگه. حالا آب قنات روی می اومده توی تنوره بالایی و متاسفانه به این وضع در اومده الان. اینجا توی محله مون این دوتا قنات به هم وصل میشن و باغهای این محله که بیشتر انار و انجیر هست رو باهاش آبیاری میکنن. قدمت قنات هم عده‌ای میگن مربوط به قبل از اسلامه و عده‌ای اون رو بعد از اسلام و حدود 800 سال پیش میدونن. اقامتگاهی هم که توی اردستان گرفتیم، اقامتگاه پنجه آفتاب. اینم داخل اتاق، تر تمیز خوبه، مرتبه. ساعت 6 صبح گفتیم دیگه تا هوا گرم نشده بلند شیم سریع تصویرها رو بگیریم دیگه، تا ساعت 9 نهایت دیگه 10 دیگه تموم کنیم تصویر رو بریم. الان هم داریم میریم سمت مسجد جامع تصویر اونجا رو بگیریم. مسجد جامع اردستان اولین مسجد 2 طبقه ایران و دومین مسجد 4 ایوان ایران به حساب میاد. تا سده 9 میلادی اینجا آتشکده بوده که بعداً تبدیل به مسجد به صورت شبستانی میشه. این اتفاق زمان آل بویه میفته. بعد از اون زمان سلجوقیان مسجد کلاً تخریب و یه مسجد 4 ایوانه ساخته میشه و آخرین بار هم توی دوره صفوی طبقه دوم مسجد بهش اضافه میشه و ایوانهای اون دوباره مرمت میشه. از سده 10 میلادی کلاً طرح مساجد تغییر پیدا میکنه به 1 ایوانی، 2 ایوانی، 4 ایوانی و ترکیب 4 تاق و ایوان که معماران ایرانی از معماری اشکانی و ساسانی الهام میگرفتن. مثلا مساجد 4 ایوانی الهام گرفته شده از کاخ آشور، مربوط به دوره اشکانیان هست. تنها قسمتی از آتشکده که مونده همین قسمت، این خشتا مربوط به دوره ساسانیه که دیگه بعدش دیگه گفتم تبدیل شده به مسجد. اینجا این بنا روش ساخته شده. این قسمت هایی که میبینید مربوط به ستونهای شبستان مسجد توی دوره آل بویه است که توی دوره سلجوقی تخریب شده.
این گچکاری روی ستون دوره آلبویه بوده که تخریب نشده و فقط دورش ستون جدید زدن. این قسمت هم اینجا کاروانسرا بوده، اون طرف هم که حسینیه بوده. این کاروانسرا تخریب شده. آب انبار هم که اینجا هست. این آب انبار هم با آب قنات پر می شده. این هم که بادگیره برای خنک کردن آب داخل آب انبار. غرب مسجد جامع آرامگاه امیرویس یکی از جنگجویان دوره صفویه است. سال 1485 میلادی به دنیا میاد و توی 30 سالگی در جنگ کشته میشه. به خاطر سنگ مزارش به سنگ سفید هم معروفه. یه جا خوندم که توی جنگ با گروه‌های مذهبی کشته شده که احتمالاً زمان اجبار به تغییر دین از اهل سنت یا ادیان دیگه به تشیع توی دوره صفوی این اتفاق براش افتاده. این هم یکی دیگه از قنات‌های تاریخی اردستان، قنات ارونه که ببینید چه حجم آبی داره. این کویر یه همچین آبی واقعا نعمته. این هم باز قسمتی که آب تقسیم میشه، اینا رو بهش فرزه میگن، هر کدوم از این شیارا. این فرزه بندی هم یه عده معتقدن که شیخ بهایی اونو طراحی کرده، یه عده هم میگن خواجه نصیرالدین توسی، ولی حالا هر کی طراحیش کرده خیلی دقیق بوده. توی هر قسمت از این شیارا آب به یه اندازه میره. خیلی جالبه واقعا. قدمت قنات ارونه رو حدود 2500 سال تخمین زدن. آب این قنات باغ‌های محله‌های کبودان، بازار، فهره و راهمیان اردستان رو سیراب میکنه. این هم از آخرین تصویر اقامتگاه. شبیه 800 تومن بود اینجا. و الان هم دیگه داریم میریم سمت زواره. 15 کیلومتری با اردستان فاصله داره. میریم مثل آثار تاریخی هم اونجا داره. قبل از اینکه بریم زواره گفتیم میام یه کاخی از مال دوره قاجاره بریم ببینیم. این سرهنگ آباد زواره است. تقریبا یه 30 کیلومتری با زواره فاصله داره. یعنی از تو زواره اومدیم بیرون دیگه به سمت انارک داریم میریم. الان این کاخ رو ببینیم دیگه، بین اون کوها میشه. مسیری که میرفته سمت کاخ رو بستن دیگه، باید پیاده بریم. یه روستا هم هست اینجا، مثلا انگار هیچ کی زندگی نمی‌کنه. یه نفر من اینجا پیدا کردم، ازش سوال کردم ببینم چه جور وضعیت اینجا. زنبور درشت از این سوسکای ساقه خوار گرفته داره میخوره. گردنش کند. درخت توت خدا میدونه چند سالشه این. رسیدیم به کاخ سرهنگ آباد که به کاخ 40 ستونم معروفه. چه قشنگ ورودیش. حیف یه قسمت این طرف بوده،
یه حوزم اینجا، کاشیکاری و گچکاری و اینجا رو سهام السلطنه عامری درست کرده زمان ناصرالدین شاه. مصطفی قلی خان عرب آمری یکی از سران ایل عرب آمری بوده که توی دوره ناصرالدین شاه به مدت 30 سال قره سوران بوده، یعنی وظیفه امنیت راه‌ها رو داشته که بعدها به سهام السلطنه معروف میشه. محل زندگی ایل عرب آمری شام و یمن بوده. زمان امیر تیمور گورکانی وقتی که اون مناطق رو تحت سلطه خودش قرار میده، یکی از امیران یاغی یمن رو به اسم امیر منصور با ایل بزرگش و تمام دامهاش به ایران منتقل میکنه و توی مرز اصفهان و اردستان که اون زمان جنگل‌های تاق و بنه و بادام کوهی بوده اسکان میده. از همون زمان هم امیر تیمور برای دلجویی از امیر منصور وظیفه راهداری کرمان و خراسان رو به سران ایل آمری میده. یکی از افراد این ایل به اسم امیر اسماعیل آمری با کمک آقا محمد خان قاجار بود که لطفعلی خان زند رو شکست دادن و حکومت قاجار روی کار اومد. توی دوره آقا محمد خان قاجار و فتح علی شاه زیاد بهایی به این ایل نمیدادن و درگیری های هم بین قاجار و این ایل به وجود اومد، ولی از دوره ناصرالدین شاه دوباره سمت‌های مهمی گرفتن. خونه آمری های کاشان رو هم اگر دیده باشید یا شنیده باشید مال دوره زندیه هست که سهام السلطنه اون رو بازسازی میکنه و در آخر هم به ابراهیم خلیل خان آمری میرسه. این کاخ هم جزو ییلاقات سهام السلطنه بوده که برای شکار به اینجا می اومدن. 40 ستون چوبی اطراف عمارت بوده که سال 97 توی آتش سوزی از بین میره. گچکاری ها و آینه کاری های زیبایی اینجا وجود داره که متاسفانه به حال خودش رها شده. پایه های ستونی بوده که دور کاخ قرار میدادن. بعد او چوبا اینا الان ببینی یا هم پایه‌اش بوده که تا اینجا هم قرار میگرفته تو هم گودی که رو سرستون قرار داشته. 2 یخچال توی این منطقه وجود داره که یکیش همین یخچاله که نزدیک کاخ سرهنگ آباده، یکی دیگهش توی خود شهر زواره هست که جلوتر میبینیم. توی زواره هم اقامتگاه رودابه گرفتیم، هتل سنتی رودابه. بریم داخلش رو ببینیم دیگه. از بس هوا گرمه الان هیچکی نیست، فقط خودمونیم. از داخل حیاط بعد از یه استراحت کوتاه اومدیم مسجد جامع زواره رو ببینیم. مسجدی که توی دوره سلجوقی ساخته شده. اینجا حدوداً 20 سالی قبل از مسجد اردستان ساخته شده.
مسجد جامع زواره سال 1135 میلادی توی دوره سلجوقیان زمان معز الدین ابوالحارث سلطان سنجر سلجوقی و به دستور احمد ابن علی رئیس زواره ساخته میشه. معمار مسجد هم استاد محمود اصفهانی بوده. اینجا اولین مسجد 4 ایوانی ایران هست. مسجد اردستان بعد از این مسجد سال 1158 میلادی به دستور همین معمار ساخته میشه. به این کتیبه رو میگن درخت طوبا یا نگارگری سلجوقی. اینو استاد محمد تقی آوزاده روی این کتیبه نگاه کرده و اینو بازسازی کرده. یعنی قدیمیه این قدیمیه ولی اینو بازسازیه. اینو استاد محمد تقی آوزاده روی این کتیبه نگاه کرده و اینو بازسازی. به درخت طوبا یا درخت زندگی یا نگارگری سلجوقی هم بهش میگن. حدوداً مدرکش هم امسال پیدا شد 80 سال پیش. این مسجد نشست میکنه و این ستونا کج میشه. یه بنای ناینی هم میارن مسجد. میگه اگه بین این دو تا ستونا رو بخوری مسجد خراب نمیشه. گفته چون ستون اومده سمت این ور شما زور دیوار رو بدید به سمت ستون. دیوار رو کج چیدن که زور بیاره به ستون. الان 80 سال ستون به دیوار فشار میره، دیوار به ستون. همه این شکلی. این هم یه اصول معماریه که اگه 80 سال پیش این بنا این کارو نکرد مسجد خراب شد. این چهارپایه هم که اینجا دارید میبینید خدمتش تقریبا با خدمت مسجد یکیه. یعنی وقتی می‌خواستن مسجد رو بسازن قبلش احتمالاً این چهارپایه رو درست کردن. چند تا از این چهارپایه بوده که این فقط مونده. یه چیز جالبی که توی این مسجد دیدیم این اعلانیه که مال دوره رضا شاه است. وزارت معارف و اوقاف و صنایع مستظرفه اداره کل عتیقات به دستور رضا شاه اینجا خودش نوشته شده و زده شده اینجا که هر کسی خسارت به این مسجد وارد کنه از 500 تا 1000 ریال جریمه میشه و 2 برابر خسارتی هم که باز وارد کرده به اینجا باز باید پرداخت کنه. جالبه مونده که نبردنش دیگه بندازن جای دیگه. این دیوار شرقی زواره قدیم زواره 36 هکتار دیوار بوده دورش. بین دیوار هم همینطور که میبینی خشتای ساسانی است. اینا خشتایی 40 سانت در 40 سانت میبینی؟ اینا خشتای ساسانی. این دیوار در حمله مغول به زواره، حمله هولاکوخان مغول به زواره، این دیوار جلوی هجوم مغول رو گرفته. مغولا چند وقت پشت این دیوارا بودن تا مردم شهر یه تونل زدن و شهر فرار کردن. تقریبا دیوارای شرقی زواره بیشتر مونده. بیشترین دیواری که مونده شرقی بوده. معماری خونه‌های زواره معروف به 4 صفه است. یه ساختمون با 4 تالار در 4 طرف یه گنبد میانی. 4 تا اتاق هم گوشه ها ساخته میشه. اگه روی پشت بوم خونه ها دقت کنید یه سری از این گنبدها رو میبینید. این گنبدها 4 طاق داره که به عنوان بادگیر ازش استفاده میشده و باد رو به داخل تالارها انتقال میداده. یخچال زواری سازه‌ای بوده که 1000 سال پیش بدون برق اینجا یخ تولید میکردن. یه حوضچه‌ای اینجا بوده قدیم، یه دیواری از اینجا کشیده بودن تا اون برج. این دیوار رو میگفتن خدرو یا دیوار سایه انداز. با دیوار شمالی با همدیگه سایه مینداختن. هرچی زمستون اینجا آب میریختن یخ میزده. این تیکه خیلی سرد بوده. یخ‌ها رو میریختن داخل این یخچال. بدن این یخچال هم پله پله‌ای درست کردن که نور آفتاب رو بشکنه، نور مستقیم به چیز نخوره، به یخچال نخوره و داخلش خنک باشه.
یخ‌ها رو می‌ریختن داخل این چاله. یخ‌ها که می‌ریختن داخل این چاله یه لایه بین این یخ‌ها یه لایه کا می‌ریختن. چرا کا می‌ریختن؟ اگه اینو پر یخ می‌کردی تابستون خاصی در بیاری به هم چسبیده. یه لایه کا می‌ریختن که بتونی یه لایه کا رو کنار بزنی یخی بعدی رو برداری. یه دریچه داخل این یخچال هست، بیاید. یه دریچه داخل این یخچال هست. این دریچه به سمت شماله. متصدی یخ وقتی این پر می‌شده روی اینو کاگل می‌کردن، این درا رو می‌بستن از این سوراخه. متصدی یخ سمت شمال میومده داخل اینجا یه نگاه می‌کرده که یخچال سوراخ نباشه، دوباره این در رو می‌بست و یخ‌ها تا تابستون اینجا میمونده. تابستون یخ‌ها رو استفاده می‌کنن. دیدرام که دیگه باز کاگل می‌کردن. اینا رو کاگل می‌کردن. یعنی کوچکترین سوراخ یا روزنه‌ای به این یخچال بود یخ آب می‌شد. قدیم ما تو زواره چند تا دونه قلعه داشتیم. یه قلعه اینجاست که بهش میگن قلعه حکیم باشی، برجش پیداست. یه قلعه هم هست به نام قلعه سنگبست. قدیم میگن اینجا یه قلعه بوده، این یک برجی است از یه قلعه مونده، ولی چون داخل شبیه برج کبوترخانه زواره به این میگن کبوترخانه اشتباهن، ولی یه برجیه. ربطی به کبوترخونه نداره. نه کسایی که نویسنده هستن به من میگن اینجا کبوترخونه نبوده، ولی یک زمانی چون از این قلعه حسن صباح نامه میخواستن بفرستن برای قلعه دیگه، ممکنه اینو مثلا یه برجی بوده کبوترهای نامه بر رو از اینجا جابجا می‌کنه. این یه قلعه‌ای بوده، قلعه حکیم باشی، که یه طایفه‌های زواره بودن، هنوزم هستن، بهشون میگفتن طایفه حکیم. بیشتر تو کار طبابت نبودن. هر که این قلعه حالتی بیمارستان زواره رو داشته قدیم، هر که مریض میشده میرفته تو این قلعه. قلعه سنگبست زواره یکی از قلعه‌های حسن صباح بوده که ورودیش از طبقه دوم بوده. بعد از قلعه علموت هم یکی از محکم‌ترین قلعه‌های ایران بوده. تنها قلعه اسماعیلیه بر روی زمینه. بقیه قلعه اسماعیلیه بالا کوه بوده. اینجا چون کوه نبوده یه سنگچین درست کردن و این قلعه رو بالای این سنگچین انداختن. خاطر هم میگن سنگبست. سنگبست. بعد ورودیش هم با تنابست طبقه دوم بوده. شما هر طرف این قلعه بری یه در از طبقه بالا دار. اون طرف کی ساخته اینجا رو؟ دهدار ابوعلی زواره، یکی از یاران حسن صباح که کنار حسن صباح دفنه تو قزوین. اسماعیلیه تو زواره پایگاه داشتن، یکیش این قلعه بوده، یکی هم مسجد پامنار زواره. این هم یه دره دیگه. این مسجد قبل از اینکه مسجد باشه آتشکده بوده. در سال 461 هجری قمری سلجوقیان اینجا رو تبدیلش کردن به مسجد. محراب اول آیه 111 سوره اسراء کلمه آخریش نشه و کبره و تکبیرا.
بعد زیر یه چون این محرابایی که توی این مسجد زیر یه گنبده پوسته است، یه وقتنامه روشه. این وقتنامشه گفته هما امر هذا المحراب دهدار ابو محمد بن ابراهیم اطال الله بنیانهما. اون کسی که این محراب ساخته محراب رو وقف کرده و یه وقتنامه گذاشته بالاش. محراب بعدی هم مشخصه گچبری داشته بی؟ یه آثاری هست. محراب بعدی این محراب اصلی بوده. آیه 78 سوره اسرار رو اینجا نوشته. این محراب که کاملا از بین رفته. این محراب زیر یه گنبده پوسته است، همون وقتنامه روشه و آیه 53 سوره زمر. اینم محراب ششمه و محراب هفتم اینه. این محرابم رو به غربه. یه عده‌ای میگن این محراب بیت المقدسه، یه عده‌ای هم میگن این چون توی این مسجد آتش کرده قدیم توی این محراب عبادت میکردن. منار مسجد پامنار هم دومین منار کتیبه‌دار ایرانه که ارتفاعش حدوداً 21 متره. این منار هم یه جورایی نماد شهر زواره هست. یکی از دلایل وجود 7 محراب توی این مسجد رو نفوذ اسماعیلیان توی این منطقه میدونن، چون اسماعیلیان شیعه 7 امامی بودن و احتمالاً 7 محراب مربوط میشه به اسماعیلیان. بعد از زواره اومدیم سمت روستای امیرآباد که 15 کیلومتری با زواره فاصله داره. اینجا هم کاخ زمستونی سهام السلطنه است که بازم مثل کاخ سرهنگ‌آباد اونجور که باید بهش رسیدگی نمیشه. سر در کاخ امیرآباد وقتی وارد میشه در اصلی یک دونه چارچوب سنگی بسیار زیبا با سنگ گرانیت صورتیه. این سنگش گرانیت صورتی. یک کاخ 2 طبقه، نقاشی‌های بسیار زیبا و گچبری‌های خیلی زیبا. قسمت شاهنشینش هست. این تقریبا داغون شده ولی همین یه سری نقاشی‌ها و گچبری‌ها داخل شاهنشینش هست. 2 بادگیر خیلی بلند داره. قدیم آب روستا می اومده داخل خونه خان، از اینجا میرفته. از اینجا؟ آره. اینم شاهنشینیشه. 2 بادگیر خیلی بلند داره. به اینا میگن ناکش. کلن این جوبا رو میسازن که نم ساختمون رو بکشه. بعد از این طریق میدادن تو دیوار. مثلا از اینجا یه کالر میسازن میرفته تو دیوار. رطوبت رو بگیره. 2 طرف این ایوون هم 2 بادگیر بوده. خیلی خنک، عالی ها، هوا عالی. این چه شدت بادی داره توی دل کویر. یه باد خنکی داره میاد پایین. جوری هم هست. قشنگترین قسمت این کاخ این اتاقه که گچبری‌های خیلی قشنگی دارن. ببین یه شهر رو دادن توی تاقچه. این یه شهر رو اومدن گچبری کردن توی تاقچه. ببین یه خونه 3 درخت. این هر تاقچه قشنگتر اون تاقچه دیگه. خودش یه شهره. نگاه کن. درختای اینا درختای کاجه. کاج بلند، نه کاج هم چیزی دیگه. چون بالا شد. یعنی الان این گچبری نه رو جلوش بازه داره داغون میشه. این اتاق خود خان بوده.
امیدوارم که لذت برده باشید از این ویدیو. هم آقای صادقی هم تور لیدر زواره هستن. حالا اینستاگرامشون هم میگیرم میذارم پایین، اگر خواستید بیاین این سمت توی هوای خوب و فصل مناسب بیاد. الان 2 مرداد فکر کنم. بابا خسته نباشی. آقای صادقی خسته نباشی. اینم آب قنات. ممنون که تا الان همراه بودید. 2 تا ویدیو هم میذارم بالای صفحه، ویدیو تخت سلیمان و تنگ براق اقلید. اون 2 تا ویدیو هم ببینید. منتظر ویدیوهای بعدی هم باشید. دمتون گرم. فعلا.